با عرض سلام به شما بینندگان محترم، با یه زنگ سلامت دیگه در خدمتتون هستم. امیدوارم که همیشه شاد و تندرست باشید. خب امروز در رابطه با یک آسیب دیگه در فیزیوتراپی ما باهاش سر و کار داریم براتون حرف میزنم و این آسیب خیلی زیاد هست در بین یه سری ورزشکارا و موضوع امروزمون هست در رابطه با شین سپلیت. در واقع برمیگرده به مایچه‌ای که در ساق پای ورزشکاران با وجود میاد. خب این آسیب به اسم شین سپلیت یا میدیال تیبیال استرس سیندروم هست که معمولا بین ورزشکاران با وجود میاد و افرادی که میدونن خیلی زیاد یا کسایی که تناب میزنن تو بوکس و اینا خیلی میتونه به وجود بیاد، یا افرادی که پرش کار میکنن یا بسکتبالیستا، والیبالیستا، اینا همه میتونن از این آسیب رنج ببرن و دلیل اصلی اون هم برمیگرده به اووریوز یا فشار بیش از حد که به این مایچه‌ای که جلوی استخوان ساق پا هست، بغل استخوان ساق پا وارد میشه در طی هفته‌ها و ماه‌های طولانی و باعث آسیب میشه که براتون توضیح میدم و نحوه درمان و مدیریت اونو چه در فیزیوتراپی و یا در خونه توسط خودتون رو براتون ارائه میدم. خب همینجوری که میبینید خب این قسمت زانوست و دو تا استخوان اینجا داریم، یکی تیبیا یکی هم فیبولا که 10 مایچه که پشت پا را کاور میکنن، مثل مایچه های ساق پا که گاستروکنومیوس و سولوئوس هستن که اونا پشت پا هستن و چند تا مایچه جلوی پا یا بغلای پا هستن که معمولا اون مایچه‌ای که باعث آسیب میشه انتریور تیبیالیس هست که از اینجا دقیقاً از این بغل وصل شده به استخوان تیبیا و اینجوری میاد از این ورم میاد به این قسمت میدیال کف پامون به این استخوان اینجا وصل میشه که دو کارو میکنه. یکی پا رو به بالا خم میکنه، در واقع دورسی فلکشن انجام میده، و یکی هم اینورت میکنه که میچرخونه. و یه مایچه دیگه هم هست پوستریور تیبیالیس که در این قسمت داخلی ساق پاست که اون هم دلیل اصلی هم که اینها آسیب میبینن برای اینکه مایچه معمولا حالا این ساق پا رو که نگاه بکنیم، بر فرض تاندون آکیلیس که میاد به اینجا وصل میشه، این مایچه ها به تاندون ختم میشن و تاندون به استخون وصل میشه که چون نیروی خیلی زیادی که به مایچه و نهایتا به تاندون وارد شده باعثی به استخون بره که باعث خم و راست کردن پا و حرکتش بشه، یا در هر جای بدن البته. خب معمولا همونجوری که گفتم مایچه به تاندون ختم میشه و به استخون وصل میشه، ولی در این قسمت بدن این چون یه مایچه طولانی هست و این از این بغل به استخون وصل شده، یکم از این ور دیگه اون تاندونی مثل آکیلیس رو نداره و به همون خاطر در واقع میتونه آسیب پذیری بالایی داشته باشه، مخصوصا اگه تحت فشار زیاد قرار بگیره. دلیل اصلی هم که این آسیب به وجود میاد معمولا خب میبینیم که این همه مردم میدونن و ورزش‌های مختلف مثل بسکتبال و نمیدونم پرش و تناب زدن و غیره در همه به وجود نمیاد. کسانی که یا گرم نمیکنن بدنشون و یا کششیای آخر بعد از تمرینات و ورزش انجام نمیدن، و یا افرادی هم که یک سری مشکلاتی در زانو یا در مچ پا داشته باشن، ابنورمالیتی ها، حالت های فرمای نادرست، میتونن سریعتر یا ریسک بالایی برای این آسیب داشته باشن که میتونه یکم چرخش پا باشه یا اختلاف قد پا میتونه خیلی وقتا باعث بشه که از اینجا اندازه میگیریم تا اینجا باید برابر باشن، و یا فرم زانو که حالت او اکس داره منتها
معمولا دلیل اصلیش همون فشار بیش از حده که میتونه ایجاد بکنه. از نظر مقالات هم اگه بخوایم بهش مراجعه بکنیم، مقالات خیلی زیادی هست، چون در رابطه با مسائل اسپورت معمولا مقاله خیلی زیاده و مقالات براکنر و خان میتونیم نام ببریم که دوستانی که تمایل داشتن مطالعات زیادی داشته باشن میتونن با اونا مراجعه بکنن. خب اگه بخوایم رو بدنم نگاه بکنیم، در واقع این استخوان تیبیاس که از اینجا میاد و اون مایچه ها هم یکی از این بغل قشنگ میاد و یکی هم از این بغل اون استخوان میاد تا پایین و مایچه معمولا درازی هستن که مچو به طرف بالا خم میکنن، این کار رو انجام میدن و میدونیم که خب تو دویدن و پرش مرتب این حرکت انجام میشه و فشار زیادی به اینجا وارد میشه. به خاطر اون تکرار حرکت و در هفته ها و ماه های طولانی میتونه باعث بعضی وقتا پارگی این بافت‌های نازکی که این مایچه به اینجا وصل میشه به استخوان بشه و چون تاندون هم اونجا نداره میتونه خیلی درد شارپ و شدیدی داشته باشه. و یک نکته دیگه هم که باز توجه بکنیم، بعضی وقتا استرس فرکچر داریم که تو خود تیبیا این استخوان بیشتر قسمت داخلی اینجاها به خاطر بازم فشارها و پرش‌های شدید میتونه ایجاد بشه که با این اشتباه نشه. طریق تشخیص اونم معمولا شین سپلیت از دردش حدود 4-5 سانته که میتونه از اینجاها تا اینجاها با وجود بیاد، ولی استرس فرکچر خب یه نقطه کوچکتریه. اگه برفرض یک جا یا یک نقطه در واقع درد میکنه میتونین حدس بزنین که استرس فرکچر باشه، ولی اگه طولانی تر جای درد میتونه نشونه شین سپلیت باشه. در واقع شین اسم اون استخوان است، اسپلیت هم یعنی جدا شدن. به راحتی اسمش رو میتونیم اینجوری ترجمه بکنیم که این مایچه از این استخوان که به چسبیده یه کوچولو پاره میشه. در واقع متا اینا در سطح مایکرو لول است، اینجوری نیست که پارگی شدید باشه. اون فایبر تیشوهای نازکی که به این استخوان چسبیدن میتونه دچار آسیب بشن و دردی که دارن معمولاً تو ورزش و مخصوصاً تو دو یا فوتبال که خیلی زیاد پیش میاد بین فوتبالیستا، بعد 4-5 دقیقه که شروع کردن دویدن درد شروع میشه و دیگه تا آخر اون جلسه دوشون ادامه داره. معمولاً تو استراحت و رست و اینا دردی حس نمی‌کنین یا اگه خیلی شدید باشه تو پیاده‌روی یا پله بالا پایین رفتن هم حس میکنید. خب این یک مقدمه بود از این مشکل و آسیب شین سپلیت و راه‌های درمان چی هستن. معمولاً اگه اینو خوب درمان نکنید بعد 1 سال یا 6 ماه هم که برگردیم به دو یا فوتبالتون دوباره میبینید که اون درد به سراغتون اومد. بهترین راه درمانش هم اینه که اول یک مقدار استراحت بکنید، یه هفته 10 روز هر چقدر که حس میکنید دیگه درد واقعا کمتر شده، بعد شروع بکنید با یک سری تکنیک های دستی خودتون یکم میتونید اینجا رو ماساژ بدید. همین بغل استخوان رو ببینید اینجا حس میکنید، اینو میذارید انگشتتون رو کم کم ریلیز میکنید و یه ماساژ نرمی به اینا بدید تا بره پایین و از این ورم باز قشنگ این بغل استخوان، ببین استخوان رو اینجا میشه با دست پیدا کرد و دو طرفش میتونه آسیب پیدا کرده باشه. حالا بستگی داره، بعضیا این ورم بعضیا این ورم بیشتر، ولی این طرف بیرون به وجود میاد که با یه سری ماساژ خیلی نرم و خوب میتونید اونجا رو ریلکس بکنید و خون رسانی زیاد میشه و از نظر فیزیولوژی هم اثرات دیگه داره که میتونه کمک زیادی به ریکاوری بکنه. اگه اون اوایل لازم شد درد خیلی شدید بود میتونید از یخ استفاده بکنید که یه آیس پکی چیزی میذارید یا یک چیزی از یخچال میتونید در بیارید، 5 دقیقه 10 دقیقه بذارید اون قسمت درد و 5-6 روز معمولا کافیه. پس یکی استراحت، یکی یخه و عدم
برفرض دویدن و ورزش هایی که باعث اون درد شده. میگم شاید در اون چند دقیقه اول درد حس نکنید ولی بعدش درد به سراغتون میاد. خب پس اینا رو انجام بدین و معمولا اون قسمت اتچمنت مایچه به استخوان با زیر زانو میتونه درد داشته باشه. این مشکل مثل سایر مشکلات دیگه میتونه به مایچه مقابل هم بستگی داشته باشه. این وقتی که مایچه ساق پا، این دوتا مایچه تو دونده ها خیلی کوتاه میشن یا تاندون آکیلیس وقتی خیلی کوتاه بشه میتونه باعث فشار بیش از حد روی تیبیالیس آنتریور بشه. چرا که وقتی مثلا پا رو به این ور خم میکنیم این آکیلیس و این کاف بایستی کش بیاد. اینجوری بذارید، اینو به این ور بیارید. ببینید الان وقتی این کنتراکت میشه این منقبض میشه که پا رو به این ور بیاره. خب میتونیم به راحتی تصور بکنیم وقتی که این بایستی کش بیاد وقتی این کنتراکت میشه، همون سیستم سینرژیک مکانیسم یا آگونیست آنتاگونیست. خب وقتی که اینجا کوتاه باشه که تو خیلی از دونده ها کوتاست، یا فوتبالیستا یا بسکتبالیستا فرق نمیکنه، همه این ورزش‌های این مدلی، این مایچه میخواد کوتاه بشه، اینو پا رو بیاره بالا ولی این تحت فشاره. به همون خاطر این مایچه بایستی کار دوچندان بکنه که موقع درمان علاوه بر این که اینو خوب میکنیم بایستی مشکلاتی که اگه احیانا در اینجا هست اون رو هم برطرف بکنیم. یا در بعضی مواقع اصلا مچ پا میبینی که اون حالت موبیلیتی و یا دامن حرکت کافی رو نداره. حالا یه با برفرض یه 6 ماه قبل پای یکی انکل اسپرین گرفته، پا پیچ خورده، اونو خوب درمان نکردن و دردش کم شده و طرف برگشته به دو فوتبال و ورزش دیگهش، ولی یه مدت بعد میبینی که فشار رو این آورد. به هر حال اینا مسائلیه که میتونه این آسیب به وجود بیاره. یکی از تکنیک‌های خیلی خوبی که علاوه بر اون ماساژ خوبه، فوم روله که میتونید کافتون رو ماساژ بدین. یکم فشارش کمه ولی تاثیرات خیلی خوبی داره. علاوه بر اینکه ساق پا را با فوم رول انجام میدین، خود مایچه شینم یکم یواشتر، slowly please، slowly تو تکنیک های فوم رول و ماساژ تون نکنید، هرچه یواشتر باشه بهتره. خب حالا میریم یه سری تمرین‌ها رو براتون نشون میدم که بتونید این آسیب رو تا حد ممکن خودتون بتونید کمک بهش بکنید. ولی اگه درد زیاد دارین و یا کسانی هستن که خیلی سریع میخوام برگردن به دو و فوتبالشون، باعث حتما پیش همکاران فیزیوتراپیست برین. معمولا در اون هفته اول اینم اشاره بکنم که دارو هم میتونید استفاده بکنید، مثل آنتی اینفلامیتری پیلزا، دیکلوفناک و آیبوپروفین و غیره که دیگه خودسرانه استفاده نکنید. اگه درد خیلی شدید باشه دکترتون بهتون میده. خب در اون 2 هفته اول شروع میکنیم به تمرین‌های موبیلیتی یا دامنه حرکتی خیلی نرم و گرم کننده که اینا رو در ضمن میتونیم برای گرم کردن بدن هم همیشه استفاده بکنید، چرا که تحقیقات زیادی نشون داده که عدم گرم کردن و سرد کردن بدن یکی از دلایل اصلی ایجاد این شین اسپلیتس هست. خب پس میریم بالا و پایین 2 تا 15 تا یا 30 دفعه اینو انجام میدین. یکی بعدی میریم بیرون و داخل. عالی. 2 تا 15 تا، 2 تا 10 تا، 30 تا معمولا برای این تمرین‌های گرم کننده خیلی عالیه. و یکی بعدی هم میچرخونید. این باعث میشه که بافت‌های دور مچ پاتون ریلکس بشن و همچنین خود اون مایچه هم که میره به پا وصل، به مچ پاتون وصل میشه، الان تو اکثر این حرکات ها یعنی تو همشون با نیروی خیلی کم کار میکنه که نه تنها دردی ایجاد نمیکنن بلکه باعث میشن که جلوگیری بکنین از تنشن بالا و وخیمتر شدن. و برعکس میچرخونید 2 تا 15 تا. خیلی خب بعد یکی بعدی همون تمرین برای زانوتون هم انجام میدین. بالا میارید و پایین میبرید، بالاتر. آفرین. این ربطی مستقیم به اون شین اسپلیت نداره، ولی همیشه وقتی یه جاتون درد میکنه شما یه کم بالاتر و پایین ترش هم بایستی مدیریت بکنید که
به خاطر اون دردی که در اینجا دارین زانوتون خود به خود تحت فشار بیشتره. به همون خاطر یک حالت پرونشن و پیشگیری و هم مدیریت بهتر باعث میشه که اون انجام بده. خب بعد از مدتی که دیدین دیگه دردتون کمتر شده و یک هفته این تمرینای موبیلیتی و اینا رو انجام دادین، شروع میکنید خیلی معمولی هیل ریز انجام میدین، میریم بالا و پایین، زیاد فشار نیارید. Don't go all the way up, just a little bit in beginning. آفرین. و یه 10 تا انجام میدین، باز ریلکس میکنین، یه 10 ثانیه 15 ثانیه یه 10 تای دیگه انجام میدین. بعد از مدتی رو پاشنه هاتون راه میرید. اوکی. و این باعث میشه که اون مایچه جلوی ساق پاتون تقویت بشه و یه مقدارم کشش چیزی خوبی داره برای چیز. خب تمرین بعدی را میریم روی این بالانس بورد استفاده میکنیم که در برنامه‌های مختلف برای آسیب‌های مختلف بهتون نشون دادم. بازم توصیه میکنم اینا وسیله گرونی نیست، حتما یکی از اینا اگه اهل ورزش و یا به سلامتیتون اهمیت میدین تو خونه داشته باشین. یک دقیقه وای میسی، بعد میای پایین، ریلکس، that's enough. و بعد برای پای دیگه هم انجام میدین و 2 دفعه 1 دقیقه رو این نگه میدارین خودتون رو. اگه مشکلی داشتین دستتون میگیرین به دیواری جایی در اون اوایل. خیلی خوب، اونم کافیه. یکی بعدی پاتون رو اینجوری میذارید و در این حالت دستا رو میگیرین به کمر، میرین جلو و میایین عقب. یکم بالاتر بالاتر. آفرین. خب یکم قدم بزرگتر. اوکی. خب حالا میایین جلو و میره عقب. با این حرکت علاوه بر این که مایچه جلوی ساق پا که درد میکرد منقبض میشه، آشیل پاشنتونم کش میاد و برای بالانس مچ پا و اینا خیلی عالیه. خب بعد اینا رو که انجام دادین، در طی هفته دوم سوم به بعد دیگه زمان اینا بیشتر میشه که خیلی نکته خوبیه. بعد یه سری تمرین‌هایی که خیلی خوبه در اون 2-3 هفته اول، رزیستانس اکسرسایز هایی هست که با دست مثلا ما بهش میدیم. حالا اینو بیار به بالا، بیار، آفرین، نگه دار همونجا تا مثلا 20% 30% مقاومت رو بهش میدین، 20 ثانیه نگه میدارین و تکرار میکنید 3-4 دفعه. خیلی تمرین خوبیه برای این شین سپلیس. یکی بعدی پا رو میاریم به این ور، حالا بکش به بیرون پاتو، بچرخون، آفرین، و من مقاومت میدم بهش که خیلی تمرینات مؤثر و خوبیه و نگه میداری تا 30 ثانیه و ریلکس میکنی. همین کارو میتونید با یک کش انجام بدین. این کش یا این فرق نمیکنه. یکی این پا رو حالا به بیرون خم میکنید و میارید. عالی. این الان باعث میشه که این مایچه کم تقویت بشه. و یکی بعدی میبرین بیرون و نگه میدارین حدود 20 ثانیه. خیلی خوب. یکی بعدی با همین کش این حرکت رو انجام میدین که خیلی تمرین خوبیه برای تقویت این مایچه. و همجوری که ملاحظه میکنید ما نیرو را کم کم به بافت وارد میکنیم و کم کم افزایش میدیم که بافت خودشو بتونه در واقع با اون مهیا بکنه، آماده بکنه برای لودینگ بیشتر یا نیروی بیشتر. تمرین بعدی رو یه توپ، حالا من این توپ تنیس نیست ولی یه توپ تنیس میذاریم بین پاشنه هاتون، اینو فشار میدین و پاشنه رو میاریم بالا. حالا آفرین. یه 2 تا 10 تا کار میکنید. این هم زمان هم فشار میده به داخل و هم میاره بالا. خب اینم باز 2 تا 15 تا 2 تا 10 تا تکرار میکنید. یه سری تمرینای دیگه
به اسم تمرین اکسنتریک هست. تمرین اکسنتریک که برای پاشنه و شین اسپلیت خیلی خوبه. رو 2 تا پاشنه میایم بالا، بعد slowly you count up to 5 until you reach the floor. 1 2 3 4 5 میایم بالا روی 2 تا پا. 1 2 3 4 5 و روی 1 پا میریم پایین. اینو البته بالای لبه پله خیلی بهتره، میتونید اونجا هم لبه پله انجام بدین که باز برای 2 تا پا انجام میدین. و در نهایت چند تا کشش خیلی خوب که حائز اهمیت هست، منتها در اون اوایل کششاتون بایستی خیلی یواش باشه. بشین اینجا مالی. برای کشش اولی مچ پاتون رو بیاریم به این ور. در اون اوایل در همین حد کشش کافیه. نگه میداریم 20 ثانیه 30 ثانیه و ریلکس میکنی. باز هر 2 تا پا رو معمولا انجام بدین، خیلی بهتره. باز میکشی، نگه میداری و ریلکس میکنی. بعدن که بهتر شد این حالت میذارین روی زمین و کش میارید که در واقع الان ببینید اینجا این مایچه اینجوری کش میاد. یه 20 ثانیه نگه میدارین و ریلکس میکنی. 3 دفعه کششی ها رو تکرار کنید همیشه. برای تاندون آکیلیس باید کش بیاریم که رو به دیوار وای میستین، تکیه بده به دیوار فور آکیلیس، بیگ استپ، قدم بزرگتر ور میدارید، به دیواری جایی تکیه میدین. در این حالت قدم وای میستین، رو زانوی جلو خم میشین و اینجا کشش خیلی خوبی حس میکنید که باعث میشه که همونجوری گفتم آکیلیس ریلکس بشه و مشکلات اونو کمتر بکنه. و برای پای دیگه هم انجام میدین. و تمرین دیگه که خیلی خوبه، این پاتون اینجوری میذارید و صاف وای میستین، پا صاف، خیلی نرم زورتون میندازین رو این در واقع به این ور کش بیاد. این مایچه این بغل رو کش میاره که خیلی مؤثره. و یکی دیگه هم در حالت همینجوری صاف پوینت میکنین به طرف زمین انگشتاتون رو. به هر حال در کنار این تمرینایی که اینجا نشون دادم، باز تمرینای مچ پا و زانو هم میتونید بعد 5-6 هفته انجام بدین و بعد 4-5 هفته که این تمرین‌ها رو انجام دادین دیگه شروع میکنین به تمرین‌های ورزش مورد علاقه و یا قبلی که انجام میدادین. یکی 2 انجام میده، یکی والیبال، یکی فوتبال. اونها رو 2-3 جلسه اول بایستی در حد 10% انجام بدین. بعد 2 جلسه بکنید 20%، 30%. یهو نرین 10 کیلومتری که میدویدین رو بدوین. اول 3 کیلومتر میدوین، قبلش خوب گرم بکنید. بعد آخر کار باز تمام مایچه های پا و جلو و پشت جلو و پا همه باعثی کش بیاد که تمام اینا در یوتیوب و تلگرام ما هست و سایر سوشال میدیا. خب پس بدنتون رو گرم کنید، بعد دوتون رو کم کم اضافه بکنید و در آخر هم کششی ها رو انجام بدید که تحقیقات خیلی زیادی ثابت کرده گرم کردن و سرد کردن بدن که همون کششی هستن پیشگیری میکنه از آسیب‌های ورزشی. خب امیدوارم که این برنامه مورد علاقه قرار گرفته باشه و مواظب سلامتیتون باشید. تا برنامه بعد و هفته بعد شما رو به خدا میسپارم. روز شب خوش. خدا نگهدار.